پدرم رفت. پدرم رفت به عالمی خاموشان. آرامی و خرسندی خانه ما را ربود. شبی زاد روزش اجل آمد، خانه کرد در دیلکش. بی آزار صبح جمعه بردش با خود. 10 سال سپری شد، ولی این درد از نو زخمش تازه می شود. می سوزد مرا ولی خاکستر نمی کند. تنها آرامش قلبم نماز است. ولی صبر اینقدر مشکل است، قلب پاره پاره می شود. گویا دیروزکک بود، روی کتی حولی شسته شوخی ها می کردیم. آره، پدری خوب هیچگاه فراموش نمی شود. از این دنیا چقدر پدران خوب رفتند به بازگشت. خاطرات از پدری خوب میراث بای ماست. حکمت زندگی در پشیمانی بوده است. اگر باری دیگر حتی ثانیه می دیدمت پدر، برایت جان شیرینم را می دادم. چقدر گوارا شیرین قیمت بوده است با تو بودن ها. آه پدر، سوزش دلم زیاد می شود و کم نه. جگرم ریخت، 100 پاره گشت در حقت پدر. دیدار در قیامت ماند پدر. پدر، آخرین صدای تو با تلفن هنوزم در گوشم صدا می دهد. گفتی که صدای کودکان بلند است و با من گپ زدن نمی توانی. آه پدر، مرا سوزاندی. برای دعای خیر می خونم پدر. دیگر علاجی ندارم بغیر از خدا صبر طلبیدن. پدر، روانت شاد باد. روان تمام پدران رفته شاد باشد. آمین آمین.